اکسل پروگرام باز میکنیم. صرف من اینجا نوشته میکنم آیدی نوشته کنم، نیم نوشته میکنم، پروگرام و فیس نوشته کنم. آن پیت چرا میگه باقی مانده و ریسیوड صحیح. آیدی 1 2 3 4 5 6 7 8 صحیح. unpaid مثلا سم مریم مرسل وین عایشه سارا خالده خالد صحیح و احمد صحیح. مثلا دیل ثبت نام کنم صحیح. فیس received از کافی بگیر سک ایره کنترل بیک اینجا بیا صحیح است. باز هم اینجا نمشته چوز نمشته کن، چوز که شروع ایره انتخاب کن، کاما ایره کاما ای این به خاطر سرچینگ استفاده میشه. انتر یک فرمول جوش باز اینجا نمشته کن، چوز نمشته کن ایره صحیح. دیگه فرمول ایره choose ایره انتخاب choose ایره
مساوی چوز ایره این معنی هم مریض نیست نمیشه کار سرگیره خود صحیح است والا کن ایره کاما یک جای نمیشه خب انتر یک فرم چوز یه انتخاب انتر سه تو خوب نفر में रिका सम डियल में खाना फिजिका अनपेटिका से अष्टम से नहम وداوم نمیکش مثل وی لوکاپ وارد یکی وی لوکاپ بود یکی لوکاپ بود خب از این استعمال دیگه جای کدام جای استعمال میشه اینجا من میم name of month نوشتم مثلا کی بورد ماوس speaker hard disk printer RAM और LCD और कंप्यूटर व total of month cells here double click ساكن جرى مشتق JANUARY اینجا استارت شد choose ایره انتخاب ایره مریم فهمیدی؟ چه ایره انتخاب انتر صحیح است ساکن جمع में तुम 1 जनवरी 12 दिसंबर 13 नवेकश 1 2 3 تا 9 سیاس تا 12 تا اینجا فهمیدین اینجا ما مساوی اف کا شروع اگر ای خود و مساوی باشه همراه چی باشه همراه 12 باز چوز کو چرا چوز کو ایرا چوز کو کاما باسی کو سم کو چرا سم کو مکمل ایرا کش کو کاود باستا کاما سم سیاس کاود باستا کاما سم ایرا کش کاود باستا کاما سم basta kama sam basta kama sam basta
ماسک روز بسته کرده این انتخاب این یک بادر میتونم وزیر ای کو این موبایل کلام مثلا اینجا ما یک عدد نوشته که sawa sawa. Saya مثلا در جنوری مکمل که توتال شد صحیح در کدام ماه در فبروری مکمل که توتال شد اگر تو میخوای که صحیح خو یک ای باز مکمل اینجا باستو را خوی خواند یه مساوی سم مشترکم این مکمل مشکل بس است